سلام دوستان، به کانال بیوگرافی فارسی خوش اومدید. مرسی که کانال ما رو انتخاب کردید. اگر هنوز عضو این کانال نیستید، با زدن دکمه سابسکرایب از زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید و با زدن زنگوله کنارش اولین نفر از جدیدترین ویدیوهای ما با خبر بشید. سحر جعفری جوزانی در 11 تیر ماه 1357 در سان فرانسیسکو کالیفرنیای آمریکا متولد شد و تا سن 5 سالگی ساکن آنجا بود. او فارغ التحصیل لیسانس رشته روانشناسی کودک از دانشگاه آزاد می باشد که از 8 سالگی جلوی دوربین رفت و با سریال نقطه چین به اوج شهرت رسید. سحر به عنوان تنها فرزند خانواده در شهر سان فرانسیسکو آمریکا به دنیا آمد. پدرش مسعود جعفری جوزانی کارگردان و مادرش خانم ککل جیمز اهل آمریکا می باشد. او در سال 1362 وقتی 5 ساله بود، بعد از طلاق پدر و مادرش به ایران بازگشت و نزد مادر بزرگ پدریش بزرگ شد و اصالتاً اهل روستای جوزان ملایر لرستان هست. در سال 1365 وقتی 8 ساله بود، اولین بار با نقش کوتاهی در فیلم شیر سنگی به کارگردانی پدرش بازیگری رو تجربه کرد. گذشت تا اینکه در سال 1378 در سن 18 سالگی به عنوان نویسنده در سریال آژانس دوستی همکاری داشت تا اینکه در سال 1381 با سریال حامی بازیگری را ادامه داد. سحر در سال 1387 نامزد سیمرغ بلورین نقش مکمل برای بازی در فیلم بلوغ شد، اما شهرت او بیشتر به سریال نقطه چین مهران مدیری در سال 82 برمیگرده. او در این مجموعه نقش منیژر رو در کنار سحر ولدبیگی، سیامک انصاری و محمد رضا هدایتی تجربه کرد. از به یاد ماندنی ترین کارهای او میتوان به هفت ترانه در کنار بازیگرانی چون لیا زنگنه، مینا جعفرزاده و شروین نجفیان اشاره کرد. سحر جعفری جوزانی در سال 1382 در سریال تلویزیونی نقطه چین بازی کرد و فعالیت خودش رو در تلویزیون شروع کرد. او در سال 1385 مجدداً با مهران مدیری در سریال باغ مظفر همکاری کرد که ایفای نقش فروغ دختر مظفرخان در این سریال او را دوباره به چهره مطرح و محبوب تبدیل کرد. سحر در سال 1389 در سریال نمایشخانگی قهوه تلخ مهران مدیری به ایفای نقش پرداخت و در سال 1393 در فیلم سینمایی ایران برگر ساخته پدرش مسعود جعفری جوزانی بازی کرد. این فیلم در جشنواره فیلم 33 برنده سیمرغ بلورین بهترین چهره پردازی را از آن خودش کرد. همچنین استقبال خوبی در اکران عمومی این فیلم توسط مردم صورت گرفت. سحر هنوز ازدواج نکرده و مجرد هست. مدتی خبر ازدواج او به گوش می رسید و به نظر می اومد تا نامزدی هم پیش رفتن که او در برنامه دورهمی به اون اشاره کرد، اما در نهایت به ازدواج ختم نشد و هنوز مجرد هست. او در مصاحبه گفته: بعد از بازگشت به ایران مدام به آمریکا رفت و آمد دارم. مادر من آمریکایی هست و برای دیدنش چندین بار در سال به آمریکا سفر می کنم. تا حالا کار تئاتر نکردم، اما میدونم اونجا هم اصل درست ایفا کردن نقش هست. اگر پیشنهاد تئاتر هم بشه دوست دارم اون رو تجربه کنم. به شدت به تئاتر علاقمندم و همیشه از تماشای اون لذت میبرم. وقتی در سال 63 به ایران اومدم اصلا فارسی بلد نبودم. مرحوم مادر بزرگم از من نگهداری کرد. چون لور بودند با من کلن لوری حرف میزدند. در نتیجه لوری رو خیلی خوب بلدم و اصطلاحاتی رو میدونم که حتی جوانان امروزی لور هم نمیدونن. من کلن آدمی هستم که خیلی دلی کار میکنم. یک زمان همه توجه و تمرکز روی بازیگری هست و کمتر دنبال نوشتن میرم. یک زمان هم دلم میخواد فقط بنویسم. شاید نوشته هم جایی هم ساخته نشه، اما اون زمان ترجیح هم فقط نگارش هست. من علاقه به ژانر یا سبک خاصی ندارم. اگر نقشی رو که پیشنهاد میشه دوست داشته باشم حتما اون رو بازی میکنم و برام فرقی نداره. ضمن اینکه به عنوان یک بازیگر تفاوت در نقشها رو هم بسیار دوست دارم. هیچ کسی رو در دنیا به اندازه پدرم دوست ندارم. اگر همه دنیا از هم بپاشه و یک نفر بخواد به من کمک کنه پدرم هست. من در هر زمینه ای با پدرم مشورت میکنم، چرا که او همیشه من رو به بهترین شکل ممکن در زندگیم هدایت میکنه. چون صورتم کمی ظریف هست و بینی مناسب نبود، مجبور شدم با وجود مخالفت‌های پدرم عمل کنم، اما از کار نهایی و انجام این عمل راضیم.
بازی هام در فیلم های سینمایی و آژانس دوستی قبل از عمل بینیم هست. اواسط تیر ماه امسال بود که این بازیگر مشهور با انتشار ویدئویی در اینستاگرام خود از فلج شدن یک طرف فک خود و ناتوانیش در تکلم بر اثر قصور پزشکی گفت. او در حالی که به سختی صحبت می‌کرد و فک خود را با دستانش نگه داشته بود، به شرح ماجرایی که منجر به فلج شدن صورتش شده بود پرداخت و به مردم توصیه کرد که در انتخاب پزشک دقت کنند. به تازگی او با انتشار ویدئوی جدیدی در اینستاگرامش از بهبودی کامل خودش خبر داد و اعلام کرد که شرایطش به حالت نرمال برگشته. سحر جعفری جوزانی در این ویدئو از مراحل کامل درمان صورت خودش صحبت کرد و در پیامی کوتاه نوشت: سلام دوستان، اگر به موقع درست درمان نمی شدم تمام عمر فلج می موندم. پستی که گذاشتم نجاتم داد، نه شکایت. اگر فقط شکایت کرده بودم همیشه فلج می موندم. من درمان شدم ولی روند شکایت همچنان ادامه دارد و زمان دادگاه یک سال دیگر هست که نمی دونم به چه دردی می خوره. در ادامه نظر شما رو به دیدن عکس‌های این بازیگر جلب می کنم. پس تا پایان همراه ما باشید. مرسی که با لایک کردن و کامنت گذاشتن از ما حمایت میکنید. حتما نظرتون رو در زیر همین ویدیو و در قسمت کامنت برای ما بنویسید. و اگر هنوز عضو این کانال نیستید، با زدن دکمه سابسکرایب از زیر همین ویدیو عضو کانال ما بشید. اوقات به کامتون باشه. تا دیداری بعد، بدرود.